روانشناسی میگه آدمایی که وقتی موزیک گوش میدن تو ذهنشون سناریوهای خیالی میسازن، یا وقتی خیره به سقف یا پنجره میمونن توی دنیای زندگی میکنن که خودشون ساختنش. بهش میگن خیال پردازی ناسازگار، یه مکانیزم دفاعی وقتی ذهن از واقعیت فرار میکنه. چون دنیای خیالی امن‌تر، قشنگتر و قابل کنترل تره. توی اون دنیا مکالمه‌ها درست پیش میره، جوابایی میدی که کاش داده بودی. با آدمی زندگی میکنی که هیچ وقت وجود نداشت. یا آهنگ میذاری و ذهنت برات فیلمی میسازه که توش بالاخره نجات پیدا میکنی. مغزت واقعا پاداش میگیره، دوپامین آزاد میکنه، مثل وقتی که واقعا موفق شدی. ولی فرقش اینه که این احساس واقعی نیست. آروم میشی اما فقط برای چند دقیقه. بعدش دوباره برمیگردی همون جایی که بودی. خیال پردازی ناسازگار معمولاً از کودکی شروع میشه، وقتی واقعیت زیادی دردناک یا ناامن بوده. اون موقع مغز یاد گرفته فرار کنه به دنیایی که خودش بسازه و حالا هر وقت خسته‌ای، دل شکسته یا بی هدف برمیگردی به همون دنیا، چون اونجا هنوز امن‌تر از واقعیت.